Sesinizin sağlığına که کنم که برای سلامتی هنجره یا صدا یا بهداشت هنجره یک چیزهای عمومی وجود داره که همه ی آدم هایی که میخوان بخوانند باید رایتش بکنند و یک چیزهای خصوصی وجود داره که به آدم های مختلف حساسیت های مختلفی وجود داره برای مثال اینکه ما این رو به صورت قواعد میدونیم به شرط اینکه یک صدایی سرما نخورده باشه بیماری خاصی نداشته باشه سه تا چیز داریم که به صورت طبیعی باید همیشه مراقبش باشیم هر چیز نمک سود شده شدید باعث آسیب رساندن به تارهای صوتی میشه به خصوص زمانی که شما کنسرت دارید استودیو دارید میخواید ضبط بکنید باید ازش پرهیز بکنید این سه تا چیزی که عرض میکنم خدمتون برای همه آدم ها همه صداها یا هر هنجری ضرر داره مثل هر چیز سود شده هر چیزی که باعث تحریک تارهای صوتی بشه مثل ادویه بسیار تند مثل فلفل فل. مثل سیگار و یعنی دخانیات و اینها و هر چیز دیگه شبیه این ارز مثل فلفل فل و بوی تند و هر چیزی که ممکن این صدا رو به صرفه بندازه دخانیات باشه این نکته دومش و نکته سوم هر چیز بسیار سرد یا گرم و این اشتباه وجود داره بسیار از موارد مثلا یک کسی که میخواد صداش رو گرم بکنه زمان نداره برای وارم اپینک. که صداش رو گرم بکنه یک چای داغ یا نوشیدنی خیلی داغ میخوره در صورتی که همون باعث آسیب به تارهای صوتی میشه در واقع هر چیز سومیش که هر چیزی که بسیار سرد باشه یا بسیار گرم باشه که دمای تارهای صوتی رو از 37 درجه به شدت ببره بالا یا به شدت بیاره پایین این هم جزو اون چیزهای عمومی است که برای هر صدایی ضرر داره چون نمک اساسا میگن که روی تارهای صوتی خراش میندازه بخش دوم آنچه که من میخوام راجع به صدا توضیح بدم نظرم که برای بهداشت صدا و هنجره مهمه چیزهای خصوصیه یعنی چی؟ یعنی به این مفهوم که من اگر فرض کنید که بادم جان بخورم به صرفه میفتم و این تحریک میکنه هنجرمو ولی برای شما این هیچ ضرری نداره هیچ اثری نمیذاره یا فرض کنید خربوزه خربوزه بسیاری از هنجره ها رو به صرفه و سوزش میندازه خیلی آدم ها هستن که خربوزه میخورن خربوزه سردم نه خربوزه با دمای طبیعی میخورن به صرفه میفتن و حساسیت های دیگه برای مثال ممکنه شما نسبت به یک میوه یا یک غذا یا یک ادویه خاصی حساسیت داشته باشید که رو من اثر نداره یا بالعکس اون چیزهای دیگه چیزهایی که خانده باید خودش کشف بکنه به دست بیاره که من چه چیزایی برام حساسیت زا هست و اونو ازش پرهیز بکنه یا چه چیزهایی باعث میشه من به نظرم صدام گلوم نرمتر میشه روانتر میشه مثلا خیلی میگن انجیر رو خیس میکنن آب انجیر رو میخورن این چیزهاییش که یه ذره شخصی باید آدم ها و خانده ها پیدا بکنن و نکته آخر من آخر این که خاطر اون باشه دو چیز عمومی بسیار بسیار هم مهمه هم ضروریه یکی خواب خوب حتما خواننده باید خوابش خوب باشه چون خواب بسیار مهمه برای اینکه یک صدایی سر حال باشه تکنیک پذیر باشه قابلیت درک و جذب و اجرای تکنیک رو داشته باشه و نکته بعد اینکه استرس و اعصاب راحتی داشته باشه خانواده باید از این پرهیز بکنه که به خصوص زمانی که میخواد بخانه میخواد استودیو بره کنسرت داره نبایستی دوچار استرس بشه حتی استرس رانندگی نباید دوچار استرس دعوا یا اعصاب خوردی داشته باشه کما که اگر شما الان کاملا آماده خواندن باشید یک چیز خیلی کوچولی شما رو ناراحت بکنه که براش افتتون بکنه از همون لحظه بخشی از توانایی صداتون رو از دست خواهید داد و البته حرف زدن مثل من اگه الان حرف میزنم حرف زدن و ما اصطلاحا میگیم حرف زدن زیاد سم نیست برای خواندن و بسره که هم با کدار دتایلی به جواب بابجای هم دشون میمیشت از از اینجا جدا میگه این چیز نشیده سپاس کنم برنامه این چیزهای کلیه که باید به نظر من, من همه ی خاننده ها بدونن و خب من به جای که سالهای سال هم تدریس کردم جاهای مختلف سعی می کردم همه این ها رو بگم به کسای که شاعر نم من هم نکته به نکته یاد گرفتم هم از معلمینم هم از نکته از آدمهای مخام یه نکته از ایشون یاد گرفتم یه نکته از ایشون یاد گرفتم معلمین غربی کلاسیکی که اینها رو بهم یاد بدم